أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه اجمعین. درس امروز ما و شما به سلسله عبادت‌های زبانی هست. یعنی یک انسان مسلمان وقتی که به الله متعال عبادت میکنه، بعضی عبادت‌ها مربوط به زبان میشه و بعضی از گناه‌ها مربوط به زبان میشه. بعضی از عبادت‌های زبانی هست که مربوط به عقیده میشه، عقیده توحید میشه. اولش حمد بود که دیروز خواندیم، دومش توحید در شکر است. شکر چی را میگن؟ شکر در لغت به معنای رضا، تصور نعمت، کشف و احسان شناسی هست. شکران به ضد کفران استعمال میشه. شکر نعمت شکران نعمت میگه و ناسپاسی را کفران میگه. بسیاری شکر و نعمت افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. انال شکران نعمتی است که انسان در مقابل نعمتها شکر میکنه و کفرانی است که ناسپاسی میکنه. شکر در اصطلاح چی هست؟ علما میگن هو الطاعت بجمیع الجوارح فی السر والعلانیه. شکر نعمت چی هست؟ میگن شکر نعمت طاعت از الله هست با تمامی اعضای بدن. جوارح اعضای بدن میگن فی السر در حالت سری و مخفی، والعلانیت در حالت آشکارا و معلومدار. شکر چند درجه داره؟ درجات شکر 3 درجه داره. یکی درجه ادناست، یکی عالیست و دیگهش اعلا هست. ادناترین درجه شکر چی هست؟ که انسان به نعمتهای خوب شکر بکنه. این پایین ترین درجه شکر است. و کسی که شکر نمیکنه او دیگه بیخی انسان چی است؟ ضعیف الایمان و بیدین است. پس انسان مسلمان به نعمتهای الله چی میکنه؟ شکر میکنه به نعمتهایش، به چیزهایی که خوش داره. وقتی که الله برش یک نعمت میته به اون نعمت شکر میکنه. این درجه پایین شکر است. درجه عالی هزی شکر چی هست؟ که انسان اگر میخواد که مثلا من بسیار شکرگزار عالی باشم، این شکر بر سختی ها هست که انسان مسلمان در مقابل سختی ها و مشکلات زندگی شکر الله را میکنه. الحمدلله که من بندی شدم، الحمدلله شکر که من مریض شدم، الحمدلله شکر که من بسیار مالدار نیستم، من آن مورم که در پایم بمالند، نه زنبورم که از دستم بنالند. سعدی رحمت الله علیه میگه من آن مورم که در پایم بمالند. من مثل مرچواره هستم که مردم مرا زیر پای خود میماله، نه زنبورم که از دستم بنالند. مثل زنبور واره نیستم که مردم از دست من نالش کنند. کجا خود شکر این نعمت گذارم؟ من کی میتونم که شکر از این نعمت ادا کنم که ضعیف هستم، عاجز هستم، ناتوان هستم؟ کجا خود شکر این نعمت گذارم که زور مردم آزاری ندارم؟ یعنی من شکر از این نعمت الله را چطور بکنم که الله برای من توفیق داده که من زور مردم آزاری را ندارم؟ این درجه عالی چی است؟ درجه عالی شکر است که انسان مسلمان چی میکنه؟ بر سختی ها و مشکلات زندگی شکر میکنه. چرا این انسان به سختی ها و مشکلات زندگی شکر میکنه؟ به خاطر از اینکه قلب پر از ایمان داره و قلب پر از ایمان است که سبب میشه که انسان به قضا و قدر الهی تسلیم باشه. وقتی که به قضا و قدر الهی تسلیم باشی، الله متعال میگه که در سوره حدید آیت 22 بخواین قاری صاحب: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
ما اصاب من مصیبت، الله متعال میگه این انسان ها بر شما نمیرسه هیچ مصیبتی فی الارض در زمین ولا فی انفسکم و یا در نفس های خودتان الا مگر فی کتاب در یک کتاب بزرگ و مهمه که به نام لوح محفوظ است من قبل ان نبرأها پیش از اینکه این جهان خلق شود از قبل این مصیبت ها بر شما نوشته شده است این ذلك علی الله یسیر این چی قسم نوشته شده میگیره با علم خود علم غیب الله را مقایسه نکنین انسان یک مصیبت بعد از صورت گرفتن مصیبت میفهمه الله عالم الغیب است پیش از اینکه مصیبت رخ بده او را میدانه از این خاطر الله متعال میگه این ذلك علی الله یسیر ای برای الله بسیار آسان است لکی لا تأسوا حکمت از این چیزی الله که مصیبت ها سر ما میه یا خوشی ها بر ما میه الله متعال میگه ایره ما قبلا نوشته کردیم موجود هست لکی لا تأسوا على ما فاتکم لکی لا بخاطر ازی که لا تأسوا شما جگرخون نشین خفه نشین على ما فاتکم اگر یک چیزی در زندگی از شما فوت میشه یک کسی خانه نداره البته الله برش نشته نکرده دیگه صبر کو الحمدلله که من شکر خانه کرایی دارم شکر میکنه یک کسی مثلا امکانات زیاد لکی لا تأسوا ما فاتکم اگر چیزی از پیشتان فوت شد جگر خون نشین ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات ولا تفرحوا بما آتاکم و اگر الله برتان یک چیز میته ده او هم زیاد خوشحالی نکنین خصوصا که پیش یک مخلوق بری و کلیت پیش از او خم بسازی به خاطر چی؟ به خاطر ازی که اون نعمتی که الله متعال بر تو داده او یک شخص شاید وسیله شده باشه ولا تفرحوا زیاد خوشی نکنین بما آتاکم با آن چیز که والله لا يحب و الله متعال دوست نداره کل مختال انسان های خیالیگر که در موتر لکس بشینه و در خانه لکس باشه باز بسیار خیال میکنه فخورون کسایی که بسیار فخر میکنه اردوی زیر الله خوش نداره الله متعال یک کسی را در نعمت ها امتحان میکنه و یک کسی دیگر را در سختی ها بسیاری کسا در امتحان سختی ها کامیاب میشن پرسانش کنی برات قسم میکنه که صاحب 30 سال پیش ما برگ درخت میخوردیم یک هفته برگ درخت خوردیم ولی امروز خوب گوشت گوسفند میگن نه گوسفند چیست تا که خوب 30 تا گوسفند یک جایی نکشم 20 قسم کباب نباشه اینال دو امتحان کامیاب شد دو امتحان چی شد؟ ناکام شد بسیار کساس ما و شما به چشم خود میبینیم خود نامش گفتن نمیتونیم که فلانیست باز قار نشه خفه نشه هر کس خودم میشناسه ما کس را نمیگیم طرف مردم افغانستان از ما دیوال است من از خارج گپ میزنم از فرانسه و ایتالیا خب از افغانستان هیچ گپ نمیزنیم پس الله متعال میگه که این مصیبت ها که است این برای تو نوشته شده است یک کسی حسن بصری رحمت الله علیه را یک سیلی زد او برش گفت الله ببخشید این سیلی خود تقدیر مبود خو افسوس که تو گناهگار شدی بعضی اوقات بعضی چیزا بر انسان مقدر می باشه لکن گناهکارش کسای دیگر میشه اینال انسانی که در مصیبت ها صبر میکنه تنها صبر نمیکنه میگه از یکی از زاهدان پرسان کردن میگه یک زاهد از زاهد دیگه پرسان کرد در بین زاهدا هم نه انسانای با تقوا باز بلندتر از او هم است برای این زاهد به او زاهد دیگه گفت شما چی کار میکنین گفت ما وقتی که نعمت بر ما برسه شکر میکنیم و وقت نرسه صبر میکنیم این زاهد برش گفت این کار خود سگای ما میکنه این کار کی میکنه؟
اگر برش چیز بتیم دنبک میزنه، تشکری میکنه، و اگر نتیش با صبر میکنه. گفت شما چی میکنیم؟ گفت ما وقتی که برای ما چیز نته شکر میکنیم، و باز اگر چیز داد ایثار میکنیم بر دیگرها، او را تقدیم میکنیم. درجه اعلای شکر چی هست؟ این که یک انسان مؤمن نعمتهای الله را در تطبیق احکام الله بدانه. شکر نعمت در چی بدانه؟ در تطبیق احکامش بدانه. شکر چشم ما چه وقت میکنم؟ وقت میشه که چشم مطابق حکم الله استعمال کنم. اگر چشمت مطابق حکم الله استعمال کردی، شکر چشم کردی. اگر نه که چشمت در معصیت الله استعمال کردی، بازی را کفران نعمت میگن. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه چی میگه؟ میگه بعضی از عارفین چی میگفتن؟ میگفتن که بعضی از انسانها عبادت الله را میکنن و بعضی از انسانها نفس خود عبادت میکنن. چه قسم؟ یعنی اگر شکر الله را به شکلی بکنی که الله دوست داره، تو عبادت الله را کردی. بعضی کسا به سیستم خود کار میکنن. مثلا یک کسی هست، یک کسی را بسیار دوست داره، میگه من که تو را بسیار دوست دارم 24 ساعت طرف چهره تو سیل میکنم. ای برش میگه برو یک گلاس آب بیار، میگه نه او نمیارم، من فقط سونو چی سیل میکنم؟ سونو جمال تو. او برش میگه برادر این شکر من نیست، ای تو غم جان خودم میخوری. فهمیدی یعنی؟ شکر الله وقت میشه که تو غم شکم خدا نخوری، بلکه چی کنی؟ بلکه او 12 حاکمیت الله را در زندگیت عملا تطبیق بکنی، در عقیده مطابق کتاب الله، در عبادات مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، در نظام‌های اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و اخلاقی و فرهنگی و مالی، کلش مطابق وحی الله عمل بکنی. اینی شکر درجه عالی هست. اما بعضی کسا شکر فکر میکنه و شکر نیست، او الله را عبادت نمیکنه، خود خوش میسازه. فرق از بین یک کسی که برش الله بگه ای کارا بکو، او کارا نکنه به خاطر الله. اما یک کسی دیگه است، مثل که بسیاری وقتهای محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم. محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قسم حاصل میشه؟ در اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم میشه. اما بعضی کسای دیگه است میگن نه در اطاعت نمیشه. در چی میشه؟ در سینمای پامیر که سعی کنی 365 روز عکسای زنای رقاصه را بند میکنه. باز در روز مولود که شد باز میگه امروز به مناسبت میلاد النبی صلی الله علیه و سلم سینما چی است؟ تعطیل است. یعنی به این معنی که 364 روز در سال معصیت میکنم، یک روز در سال چی میکنم؟ اینه. باز اون سال چی میکنم؟ باز اون روز میشینن و قرمه بخو، پلو بخو، شکمت خوب سیر کن. فهمیدی یعنی؟ دیگه از این خاطر هر چیز انسان باید بفهمن. پس شکر نفست میکنی یا شکر الله را میکنی؟ شکر الله در اطاعت الله میشه و شکر نفس این میشه که قرار ششتی و کاری که الله برات گفته او را کرده نمیتونی، او را نمیکنی. از این خاطر میگه که بعضی کسا هستن که بعضی از عرفا میگه بعضی ناس الله را عبادت میکنن، بعضی نفس خود عبادت میکنه. باز خوشحال است که ما شکر میکنم. اقسام امور زندگی چند قسم است؟ 4 قسم امور از در زندگی انسان. یک قسم کارها هست که هم منفعت دنیایی داره هم منفعت اخروی داره، مثل ایمان و امی حاکمیت 12گانه الله. قسم دوم اموری که در دنیا و آخرت ضرر داره، مثل معصیت ها. معصیت ها هم در دنیا بر انسان ضرر است، امراض پیش میکنه، مشکلات پیش میکنه، بد اخلاقی ها را پیش میکنه، مشکلات زندگی را هم پیش میکنه، گناه ها، و هم در آخرت.
قسم سوم اموری که در حال منفعت دارن و در آخرت ضرر. او چی است؟ مثلا پیسه ها و پول ها و تجارت های حرام، در دنیا منفعت، در آخرت ضرر. قسم چهارم اموری که در حال مضر هستند و در آینده منفعت دارن، نعمت هستند. مثل چی؟ مثل دوای تلخ. بسیاری وقت یک دوا حال میخوری پس آن میبینی فایده داره. عبادت های سخت که انسان در عبادت ها مشغول میباشه، عبادت ها در دنیا سر انسان احیانا سختی میکنه. در زمستان مثلا میخیزی با آب یخ وضو میکنی، در ماه مبارک رمضان در سختی های بسیار گرمی تشنه هستی و زبان در حلقت چسبیده، این حال ای چی است؟ لکن میفهمی که آل اگر تلخ است باز پس آن شیرین میشه. پس انسان باید انسان هوشیار کاری بکنه که هم منفعت دنیا باشه و هم منفعت آخرت. اقسام شکر. شکر دو قسم است، یکی شکر الله هست و دیگه شکر بنده های الله هست. شکر الله و شکر مخلوق. شکر الله چی است؟ شکر الله ای هست که صرف العبد النعم التي انعم الله بها علیه فی طاعته، که شکر الله او هست که نعمتهای الله را در اطاعت الله استعمال کنی. نعمت الله را در اطاعت الله استعمال کردن شکر است. علامه ابن قیم جوزی رحمت الله علیه میگه الشکر ظهور اثر نعمت الله علی لسان عبده. میگه شکر ظاهر شدن آثار نعمت الله بر زبان است، ثناء و اعترافا، هم ثنایش بگویی و هم اعتراف کنی، و علی قلبه شهودا و محبتا، هم در قلبش با شاهد شدن و ای که در قلبش شهادت بده، خود قلبش شهادت بده که نعمت الله هست و با محبت الله، و علی جوارحه انقیادا و طاعتا. یعنی پس اینجا سه قسم شد: شکر به زبان، شکر به قلب و شکر به اعضای بدن. شروط شکر الله سبحانه و تعالی چی است؟ شکر چند شرط داره. اول شرط شکر ای است که انسان نعمت بشناسه. نعمت چه قسم شناخته میشه؟ وقتی که نعمت درباره‌اش فکر نکنی نعمت نمیشناسی. از این خاطر تفکر عبادت است که منجر به شکر میشه. اول تفکر و تدبر است، بعد از این سبب میشه به ذکر و شکر. وقتی یک انسان درباره نعمتهای الله یک ورق داشته باشه که چند قسم نعمت الله هست، نعمتهای هست مثلا به تمام بشریت، مثلا آسمان یک نعمت است، زمین یک نعمت است، کوها نعمت است، دریاها نعمت است. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند. ابر نعمت است، ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن، یعنی کلش نعمت های حلاس بر تو، تا تو نان به کفاری و به غفلت نخوری. همه از پی تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. پس ایناله اگر انسان یک پارچه نان وقت میخوره، دمی یک پارچه نان چندین نعمت الله هست. ابر دی کار کرده، باد دی کار کرده، زمین دی کار کرده، دهقان دی کار کرده، آسیابان دی کار کرده. پس کل از اینا دی کار کردن، کلش نعمت های الله هست. تا تو نانی به کفار یک پارچه نان، اینال یک پارچه نان به چقدر بر انسان مشکل است که پیدا کنیده، لکن بر الله متعال بسیار شده. اول شناخت نعمت است که باید نعمت ها را بشناسی. دوم شناخت منعم است که این نعمت ها را کی برم داده؟
این شرط دوم است که باید بفهمی که این آسمان برای ما کی خلق کرده، اینم یک قطره آب که ما تو می نوشیم. اگر اینمی یک گلاس آب نباشه، یک کسی پیش هارون رشید رفت گفت کل پادشاهی اگر هیچ آب نباشه نیم تخت تا به یک گلاس آب میتی؟ گفت میتم. گفت اگرم یک گلاس آب بنوشی باز از این یک گلاس آب وجود تو خالی شده نتانه، تشناب رفته نتانی. گفت نصف تخت دیگه امام میتم. گفت پس این تخت که به یک پیاله آب مساوی میشه، من چرا به خاطر از این زحمت بکشم؟ پس از این هست که انسان منعم کسی که این نعمت ها را داده او را بشناسه. سومش چی است؟ اقرار به نعمت است، که به این نعمت ها اقرار کنی که واقعا الله متعال نعمت ها را بر ما داده. حالا قرآن یک نعمت است، بسیاری کسا نمیفهمه و بسیاری کسایی که میفهمن باز اقرار نمیکنه. قرآن هم نعمت است. قرآن نباشه تو یک حیوان جور میشه. شرط چهارمش که در مقابل او منعم خضوع و محبت و رضا داشته باشی، سرت خم کنی، قلبت محبت داشته باشه، قلبت رضایت داشته باشه. این است. در صورتی که از این 4 شرط در یک چی نباشه، شکر الله سبحانه تعالی به صورت کامل صورت نمیگیره. هرگاه کسی نعمت نشناسه و به نعمت جاهل باشه، شکر نعمت نکرده. اگر کسی نعمت بشناسه ولی نعمت دهنده را نشناسه، او هم شکر نکرده. اگر کسی نعمت و نعمت دهنده را بشناسه لکن او را انکار کنه مثل انکار منکران، باز هم کفران کرده. هرگاه کسی نعمت هم بشناسه، نعمت دهنده را هم بشناسه، به او اقرار هم کنه و انکار هم نکنه، ولی به نعمت دهنده قلباً محبت و رضایت و تسلیمی نداشته باشه، باز هم شکر نکرده. و هرگاه کسی هم نعمت و هم نعمت دهنده را بشناسه، هم به نعمت اقرار کنه و انکارش نکنه و به نعمت دهنده خضوع و محبت و رضایت نماید و اون نعمت مطابق محبت و اطاعت الله استعمال کنه، اینی شخص چی گفته میشه؟ شاکر گفته میشه. فلا بد فی الشکر، از این خاطر میگه در شکر باید علم قلبی داشته باشی، عمل داشته باشی که بعد از این علم میل و رغبت به نعمت دهنده داشته باشی، به الله محبت داشته باشی و تسلیمی داشته باشی. خب شکر الله چند قسم است؟ 3 قسم. اول شکر الله با قلب است. شکر الله با قلب است. شکر الله با قلب چه قسم حاصل میشه؟ 3 قسم حاصل میشه. اول نعمت تصور کنی، باز به اون نعمت اعتراف کنی و باز به طاعت الله عزم کنی. این ارسش مربوط قلب می باشه. این شکر قلبی هست. قسم دوم شکر چی است؟ شکر با زبان است. الله متعال میگه و اما به نعمت ربک فحدث. نعمتهای الله را درباره‌اش سخن بگو. وقتی در خانه ششتی بر اولادایت بفهمن که الله شکرت میکنم که برام از قلب خوب دادی، اعضای بدن خوب دادی، برای من پیغمبر دادی، برای من قرآن دادی، برای من کتاب دادی، برای من نعمت ها را دادی. حسن رحمه الله میگه که شکر النعمت ذکرها. شکر نعمت چی است؟ که اون نعمت یاد کنی. و حقیقت این نعمت چه قسم حاصل میشه؟ که برای الله اعتراف کنی که یا الله من او قسمه که شکر نعمت های تو را بکنم کرده نمیتونم. العجز عن الشکر، که من عاجز هستم. یعنی کل نعمت های الله را ما شکر کرده نمیتونیم. امی عاجزی خدا که انسان اعلان کنه، این هم شکر میشه. و داود علیه السلام میگفت سبحان من جعل اعتراف العبد بالعجز عن شکره شکرا. میگه پاک است او ذاتی که اعتراف بنده را به عاجزی از شکرش ایره شکر قرار داد. که انسان مسلمان بگه که یا الله او قسمه که حق است که من شکر بکنم، شکر کرده نمیتونم. کما جعل اعترافه بالعجز عن معرفته معرفتا. اما قسم که الله متعال اعتراف با عاجزی خود از معرفت الله. ما نمیتونیم الله را به حق معرفت بشناسیم.
نمیتونیم که ولا یحیطون بشیء من علمه، تنها علم الله را ما احاطه کرده نمیتونیم، عاجز هستیم. ذات الله را نمیتونیم صفات. اینمی خودش معرفت است که انسان تسلیم شود. بعضی کسا هست میخوان که در غیبیات مداخله کنن. استاد ببخشید یک سوال دارم، امی عرش چه قسم است؟ امی لوح چه قسم است؟ امی قلم چه قسم است؟ تو سوالای میکنن، در حالی که در اسلام در غیبیات که بگویی نمیفهمم، اینمی خودش معرفت است. ما میفهمم که الله متعال عرش داره، لکن کیفیت از ما نمیفهمیم و نمیتونیم که عرش الله متعال مثل عرش مخلوقات تشبیه بکنیم. قسم سوم شکر با تمامی اعضای بدن است. این شکر با تمامی اعضای بدن میگه چه قسم میشه؟ میگه و تکون الجوارح مستعملة فيما يرضاه المشکور. شکر تمامی اعضای بدن تو وقت میشه که او را استعمال بکنی به چیزی که الله از او چی میشه؟ راضی میباشه. شکر چشم تا کردی؟ شکر چشم وقتی است که از تصویرهای فیسبوک ها که سهل کده میری، این بسیار آسان شده. هر روز چشمت نافرمانی الله را میکنه، شکرش نکردی. کدام روز دیدی که نامحرم ها ریده باشی چشمت پت کده باشی، یا در خبرها یک زن برهنه آمده باشن سرت خم کده باشی، باز ما فهم که آولی این نفر چشمش شکرگزار است. اما ای که مثلا باز یگان تا در یگان هتل که سعی کنی که یگان کاکاگک کنی یک خواندن مانده، بازی کاکاگک دیگه اینکای خودم کشیده دیگه بینی خود دیگه قرار شیشته دیگه تو سایل از دور خود سعی کردن نمیتونه، باز اینکا رو میمونه که رقاصه را در تلویزیون سایل کنه. بازی هم میگه که ما از جمله شاکرین هستم. نه، تو از جمله شاکرین نیستی، از جمله کافرین هستی. کافرین چی میگن؟ یعنی کفران نعمت کردی. اینجا کفر نمیم که یعنی کافر شده، اینجا کفر به معنای چی است؟ یکی شکران است، یکی کفران. این شکران گلخان نیست، این کفران گلخان است. شیطان فریبش دادن. پس شکر نعمت الله. هرگاه 6 چیزت مطابق حکم الله ساختی، شکر از او 6 چیزه کردی. اول چی است؟ اگر فکرت مطابق حکم الله استعمال کردی، شکر فکرت کردی، از عقلت شکر کردی، از مغزت شکر کردی. هرگاه قلبت مطابق حکم الله استعمال کردی، هرگاه زبانت مطابق حکم الله استعمال کردی، هرگاه اعضای بدنت مقابل حکم الله استعمال کردی، حتی پولت مطابق حکم الله استعمال کردی و حتی قوانینت مطابق 12 حاکمیت الله استعمال کردی، تو شکر از اینا را کردی. از این خاطر الله متعال چی میگن؟ در سوره سبا آیت 13 چی میگن؟ يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. سعی کنید اینجا الله متعال چی میگه برای ما و شما؟ میگه که الله متعال بر سلیمان علیه السلام جنها را کارمندا و انجینرایش جور کرده بود. ما و شما که یک اپارتمان، یک بلند منزل، یک مسجد میسازیم، یک هتل میسازیم، میریم پیش انجینیر تا که انجینیر نقشه میسازه و کار میکنه و باز کارگرا را میاره و باز مواد میاره و چی میاره. از معجزات سلیمان علیه السلام بود که جنها بر ازی کار میکردن. این جنها چی میکردن؟ میگه یعملون میساختن له بر سلیمان علیه السلام ما یشاء، و هر چیزی که سلیمان علیه السلام میخواست. من محاریب، محراب جمعش محاریب هست، یعنی عبادتگاه ها. و تماثیل، تمثال ها. مثلا سابق دو امپراتوری های قدیمی بود که در شهر تمثال های بزرگ بزرگ می ماندن. و جفان کالجواب، و دیگ های می ساختن که اقا میگه کلان بود، مثل که یک حوض باشه. حالا که ما و شما حوضای آبازی جور میکنیم و همی دیگشان اقا کلان بود.
چرا لشکر که دو غذا میخورد که اما تو دیگام کار داشت. این تمدن عصر سلیمان علیه السلام است. و قدور راسیات و دیگه دیگ های می ساختن. قدور جمع قدر است و راسیات یعنی ثابت، یعنی این دیگ های کلان کلانه که حتی از بزرگی شوره کسی از جایش انتقال دادن نمیتونه. این دیگ ها رو می ساخت. اعملوا، شما عمل بکنین آل داوود شکرا، مثل که آل داوود علیه السلام، سلیمان علیه السلام بچه داوود علیه السلام بود. امی قسم شکر کنین، الله متعال برتان تمدن میته، برتان اقتصاد میته، برتان عزت میته، برتان سیکو محاریب امو عبادتگاه های بلند بلند و لکس لکس مثل کال یگان تا مسجد در منزل 95 یک تعمیر جور میکنن. در بعضی کشورها که بیری 70 منزل خانه جور کرده، تعمیر جور کرده، باز میگه منزل 70مش مسجد است. این حال برای سلیمان علیه السلام این قسم تمدن و این قسم عزت الله متعال برش داد. چرا؟ چون سلیمان هم بنده شاکر الله بود. اعملو، شما هم عمل بکنین مثل عمل خانواده داود علیه السلام که بچهش سلیمان علیه السلام بود. امی قسم عمل بکنین. اینجا نگفت که اشکرو، گفت اعملو. پس اینجا معلوم میشه که شکر به عمل میشه. اصل شکر به چی میشه؟ به زبان هم میشه. خب اصل شکری که الله از پیش ما مطالبه داره چی است؟ عملی است. و او چی است؟ که هر عضو بدنه مطابق حکم الله استعمال کنیم. آیا شکر دست ما کردیم؟ دستت مطابق حکم الله استعمال کردی که دستت به مردم خیر برسانه. رسول الله صلی الله علیه و آله الید العلیا خیر من الید السفلا. از دست گدایگر خوری کرده که بشینی اسقاط بخوری، از این دست کرده الله دست را خوش داره که خودت بیتی برای دیگر. از جیبت یک دانه صدیره بکش برای یک کس دیگه بگو، به یک فقیر بگو بیا اینی 100 روپیه بگی. اما خودت گردنه که خم کردی، سرتی قسمی کردی، باز دستکت پیسه را میگیری، باز سایل میکنی کس نبینیم. ای خب باز دستت مطابق حکم الله استعمال نگی. و به خصوص که در مسند رسول الله صلی الله علیه و سلم شیشته باشیم. چون مسند رسول الله صلی علما پیش الله بسیار ارزش دارن. وقتی که آدم عالم بود، این عالم دیگه باید بسیار خدا عزت خدا حفظ کنه، از گشنگی بمره، برای کسی زبان خدا دراز نکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیهش به صحابه چی بود؟ یک روز میگه ابوبکر صدیق رضی الله عنه امیر المؤمنین است. با کدام جای میره؟ سر شتر خود سوار است. اما قمچینک که در دستش میباشه، نه که او شتر اساسا چی میکنه، میگه می از دستش پایان خطا میخوره، میگه خودش پایان میشه از سر شتر و می قمچینه میورداره و کل لشکر جنرال ها و قماندان ها و عساکر و مجاهدینش کلش استاد هستن. بس میگن که یا امیر المؤمنین، خب ما اینجا بودیم تر میگفتی بیتی همه قمچینه؟ گفت نه، ما از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدیم که گفته از کسی چیزی نخواه، از کسی چیزی نخواه. غلام همت والای بابا خارکشم، غلام همت والای بابا خارکشم که بار خار کشد و منت دونان نکشد. میگه حاتم طایی، میگه بسیار انسان سخاوتمند بود. از حاتم طایی پرسیدن آیا از خود
بزرگ همتتر دیده ای و یا شنیده ای؟ تو که قدر سخاوت میکنی، آیا از خودم کده کسی خوبتر شنیدی که از تو کده سخاوتمند و از تو کده همت عالی داشته باشه؟ همت تو بسیار عالی هست. میگه حاتم گفت روز 40 شتر قربان نمودم. یک روز چی کرده بودم؟ 40 دانه شتر را ذبح کرده بودم و خلق را بر سفره خوانده بودم. بسیار مردم آمده بودن. 40 شتر چقدر نفر نان میخورن؟ کل مردم میگه آمده بودن و همینجا خورده میرفته بودن. در شهر اعلان بود که امروز 40 شتر کشته میشه، بدوین. موترهای 2005 و 2015 هم آمده بودن خیرات خوردن. فهمیدی؟ میگه وقتی که من 40 شتر قربان کردم به صحرای برفتم، در یک صحرا رفتم، مردی کهنسال بدیدم که بار خار به دوش دارد. یک آدم کهنسال پیر دیدم، تختی پیشم کپ است لکن بار خار به دوش دارد. گفتم به مهمانی حاتم نرفتی که 40 شتر قربان نموده است؟ بس گفتم کاکا خبر نداری حاتم ای خود نمیشناسه حاتم طایره، نرفتی به مهمانی که 40 شتر کشته و مردم چی حال است؟ چور از برو که کباب خوردن است و دیگاه است و بار است. میگی برم گفت که هر کنان از همت خیش خورد منت حاتم طایی نبرد. ما بچیم امی خار میبرم در شهر میفروشم، از پیسی از یک توتنان میخورم، به همت خود امی نان میخورم، منت حاتم طایی را نمیکشم. حاتم گفت من این شخص را از خود با همت تر دیدم. از این خاطر شاعر چی میگه؟ میگه غلام همت والای باب خارکشم. این همت که بار خار کشد و منت دونان نکشد. خار پشت میکنه و میبره میفروشه، خب منت انسانهای پست نمیکشه که در یک لقمه نان خود که باز شیشته بخورین از امو گوشت هم یک ذره بخور، نخوردی بیاین برازی بر فلانی خان باز نامش هم میگیره او دیگه کلش خم است میخورم ببینن دو دستن میخورم. امت یاد بگیر. اینال الله متعال میگه که اگر شما عمل بکنین مثل که خانواده داوود علیه السلام شکر الله را کردن، الله برشان خلافت زمین داد. یا داوودو انا جعلناک خلیفتا فی الارض. و بعد از داوود علیه السلام کی خلیفه بود؟ سلیمان علیه السلام. اگر شما شکر الله را حقیقتا بکنین، انسان ها ضعیف شوه، الله متعال لشکر دیگه خود در خدمت شما قرار میده. برای رسول الله صلی الله علیه و سلم در بدر ملائکه آمدن. برای سلیمان علیه السلام یکی از لشکرهای الله جن هست، جنهای مسلمان و دیندار. لشکر الله هست. و ما یعلم جنود ربک الا هم. از این خاطر میگه اعملوا، عمل بکنین، آل داوود شکر مثل شکر کردن خانواده داوود علیه السلام. لکن الله متعال میگه و قلیل من عبادی الشکور. لکن بنده های شکرگزار من چی است؟ کم است، در اقلیت قرار دارن. در چی قرار دادن؟ اقلیت. از این خاطر انسان های خوب و دیندار بسیاری وقتا از این دنیا میره، برای جنازه دفن کردنش هم کسی پیدا نمیشه. چرا؟ و قلیل من عبادی الشکور. بنده های شکرگزار کم هستند، دوستایشان هم کم است. مسلمان های حقیقی چی است؟ کم است. چرا؟ یا شکر
الله را میکنه با فکر خود، با قلب خود، با زبان خود، با بدن خود، با مال خود و با قوانین 12گانه زندگی خود. ولی بسیاری کساس قوانین 12گانه رو تسلیم کی کردن؟ تسلیم مخلوقات کردن. کار شیطان میکنی نامت ولی، گر ولی این است لعنت بر ولی. فهمیدی؟ کار کی رو میکنه؟ شیطانه. نام خدا چی میمانه؟ ولی. میگه کار شیطان میکنید، شیطان کار کوي خو نوم دیده ولی گل خان، که داسی ولی گل خانی لعنت دی په دسی ولی باندې. ولی خو هغه چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. چه صفت لري؟ الذين آمنوا و کانوا یتقون. ایمان دارن و در 6 چیز تقوا میکنن. 6 چی است؟ عبادات فکری، قلبی، زبانی، بدنی، مالی، قانونی. سیزده؟ هر وقتی که به قانون کفر تسلیم نشدی تو ولی از اولیاء الله هستی. سیزده؟ اما اگر یک کافر آمده باز پیش روش خیستی چی کردی ولی صاحب؟ والا باش که اما کافر آمده بود برش ملاقات کردم. ملاقاتش چی مانا؟ ملا یعنی کمر. کمر خدا برش چی کردم؟ غلام همت والای باب خارکشم که بار خار کشد و منت دونان نکشد. که در سرک همون پیاده روان باشه بگوی الحمدلله که بایسیکل ندارم. معناه که چه خوب مفسر تفسیر میکنه، میگه اعملوا مما تعملونه شکرا لله. عمل بکنین آنچه که عمل میکنین به خاطر چی؟ شکر الله. وقتی که عمل میکنیم به خاطر چی عمل بکنیم؟ که شکر الله را میکنیم. وقیل شکرا مفعول لقوله اعملوا و ذکر اعملوا. میگه الله متعال اینجا اعملوا گفت ولم یقل اشکروا. سیدن چه قول ما قرآن شناسا چقدر دقیق قرآن هم بشناسن. این قرآن شناسی میگه. خب اینا بعضی کسا هست باز که قرآن شریف خوانده دیگه پا فکرش نیست. این قرآن شناس میگه. یگان تا باز چی میگه؟ والله صاحب همون سگ اصحاب کف از این سگای گرجی بود یا تازی بود یا سگای جنگی بود یا حالا به ما چی؟ سگ فکر خود چی مصرف میکنه؟ امی آسای موسی علیه السلام امی چوبش از چوب درخت زیتون جور شده بود یا از چوبای عادی جور شده بود یا از بید بود. حالا نمیفهم بیادر، من نمیخوایم امی رو بفهمم یکی چوب چی جور شده. این فکر طبیعی که مفسر قرآن چی میگه؟ میگه اینجا نگفت اشکرو، گفت اعملو ولم یقل لینبه، تا که ما را درس بده، توجه ما را بگردانه على التزام الانواع الثلاثه من الشکر. یعنی 3 قسم شکر بکنین: بالقلب واللسان و سائر الجوارح. این چی میگن؟ این قرآن شناسی میگن. فهمیدی که از یک کلمه قرآن چی یک برداشت بزرگ میکنه. خب منزلت و فضیلت شکر چی هست؟ پیش شکر الله سبحانه و تعالی را که میکنیم میگه در قرآن عظیم الشان مقام و منزلت شکر بسیار زیاد بیان کرده. اولش چی است؟ میگه الله متعال گفته که شکرگزاران ما بنده های خاص ما هست. چه قسم یا الله؟ میگه ان ابراهیم کان امتا قانتا لله. سعی کنین امت از چی تشکیل میشه؟ مثلا اول جوانا تربیه میشه. رسول الله صلی الله اول چی کرد؟ جوانا را تربیه کرد. مرحله دومش خانواده ها تربیه شد، خانواده مسلمان. مرحله سومش اینمی خانواده مسلمان که زیاد شد، این چی رو تشکیل میده؟ امت اسلام تشکیل میده. اما اینجا چی شده؟
اینجا میگه تنها ابراهیم علیه السلام خودش یک امت بود، پیش الله ارزش داشت که یک شخص ممثل امت اسلام، فتن یقال له ابراهیم. کافرها صاحب چی بتا جور کردن و بتا را چقدر لکس جور کردن و یک شکلای طلایی جور کردن، شدستش از نقره جور کردن، اون دیگه جور کردن، کلگی به بتخانه ها سجده میکنن. ابراهیم علیه السلام تبر میگیره میره کل بتای از چی میکنه؟ میده میکنه، یک دانه را برشان میمونه به خاطر که شان استدلال عقلی بکنه که یار عقل بیاره. یک دفعه یا که آمدن که اله بتای ما را شکستاندن، حالا یه هوشیار میبودن میفتن حالا این بتا خود نگاه کردن نمیتونه، ما رو چه قسم نگاه کنه. روز فیسبوک یک دانه عکس مانده بود، یک نفر رفته اما بتا خود چی میزنه از فشفشک اسپریش میکنه کالو رو کرونا نگیره. در هندوستان باز در امریکا نشان میده، امریکاست کجاست که او در کلیسای خود رفته و مجسمه ساختگی که در کلیسا ماندن نه او را میره از اون فشفشک میزنن چی میگن اسپری که باش کالی رو نگیره، او که خود نگاه کردن نمیتونه. اینی عقل است، اینی بیعقلی است. باز میگه ما بسیار باز یگان تا میاد چی میگن استاد شما اگه در غرب برین ببینید که چقدر معقولیت است، چقدر فامیده هستن. در هندوستان که برید چقدر فامیده هستن. ما گفتم بچه جان توی قلاوده هستی؟ ما در هندوستان رفتم که تپی میخوردن. تپی را میشناسی؟ تپی خورستان. تو آمدی تپی خورا را بر من توصیف میکنه. خودت هم حتما کدام ذره تپی مپی خوردی؟ نگانه که عقلش الله بگیرم. الله میگه ولقد ذرأنا لجهنم كثير من الانس والجن. یک تعداد زیاد مردم هستن، انسان ها و جن ها که فقط برای این دوزخ ساخته شدن. یا چه قسم مردم هستن؟ لهم قلوب لا يفقهون بها. خوب قلب داره لکن درک کردن نمیتونه. که اون مجسمه خدا نجات دادن نمیتونه. او قبر اگر کل گنبدش چپه کنی خدا نجات دادن نمیتونه. او برای چطور نجات میده؟ لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین، چشم دارن نمیبینن حقه، همیشه باطل میبینن. ولهم آذان، گوش دارن لکن حقه نمیشنوه. اگه درس دینم قرآنم برش بیتی یک داتا ده کامنت خود یک داتا داو میزنی. تی از این مردم است. ایران چرا ما قار نمیشیم سرشان؟ به خاطر که الله متعال میگه سر از یا قار نشین. اولئک کالانعام، یا مثل حیوانات هستن. حالا یک سگ که دیله به سرک میری غو غو کده میره، تو هم بری برش بگی غو غو قلاودگیست. باز میگه سگ خود شرف داره، بیچاره یک غو غو میکنه به خاطر که میگه در خانه صاحبم داخل نشی. بل هم اضل، یا از او سگ هم کده بهتر هستن، نه غو غو کده میره. کامنتایشان فقط همین قسم هستن مثل سگ وارد دیگه تک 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 تک. این حال بر مسلمان‌ها اجازه نیست که در مقابل کامنت‌های حیوانات خودم مثل حیوان جور کنه. عفت زبان خودم مسلمان باید چی کنه؟ حفظ کنه. بسیار حفیف لسان باید باشی. هیچ وقت سر گپای مردم متاثر نشی که دشنام میته و دشنام میته و چطور میکنن چرا میگن. الله متعال بنده های بزرگوار خدا به چی توصیف کرده؟ که اینا بسیار چی میگن؟ ان ابراهیم کان امتا قانتا لله حنیفا ولم یکن من المشرکین. بنده قانت بود. قانت چی رو میگه؟ یعنی بنده که حقگرا هست، از بدیها دوری میکنه، شکرگزار است. فهمیدی نه؟ و از نوح علیه السلام چی میگه؟ انه کان عبدا شکورا. نوح علیه السلام بنده شکرگزار بود. این حال هر کسی که میخواد که در راه پیغمبرا بره باید شکرگزار باشه. دوم، الله متعال هدف از تقدیم نعمتهای خدا. چرا نعمتها را الله بر ما زیاد میته؟ تا که ما شکر الله را بکنیم. شکر الله را بکنیم، متوجه شوی که چقدر الله بر ما این نعمتها را داده. الحمدلله. بخواین قاری صاحب سوره نحل آیت 78. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. سیکو چقدر الله متعال زیبا میگه انسان ها طرف خود سعی کنین. والله اخرجکم، الله هست که شما را خارج کرد. از کجا؟ من بطون امهاتکم، از بطنهای مادرهایتان. در بطن مادرت اگر بودی پرسان کنی بگی مادر جان روزی که من تولد شدم چی میخوردم؟ میگه بچه جان کت دانت نمیخوردی، کت یک پک میخوردی، تو یک خلطگه که پر از مرداری بود که بازو را سعی کدام نمیتانستی، بازو را پتو کدم آقت کردیم، باز با پدرت برد پتو کده او را در یک جای که گور کرد، اونو مردار خورک بودی. فهمیدی یعنی؟ آل آمدی کلان کاری میکری باز میگی که زخو خان زمانیم. والله اخرجکم من بطون امهاتکم، الله متعال میگه او ذات است که شما را خارج کرد از بطنهای مادرایتان. بسیار ضعیف بودین. لا تعلمون شیئا، هیچ چیز نمیفهمیدی، هیچ چیز نمیفهمیدی، هیچ نمیفهمیدی. وجعل لكم السمع والابصار والافئده، چشمای زیبا را برات داد. به چشمانت که چشمانم چی چشمان قشنگ داری انجینیر صاحب، الهی کور شود چشمی که بد بیند به چشمانت. یک وقت ما را بسیار مصروف ساخته بودن به شعر شاعری. اق شعرها را ما حفظ کرده بودم، 5% به درد ما خورد. یکان شعرهای خوب بود، دیگه کلش لندغری. شعرا و یتبعهم الغاوون، شعرهای بیهوده زیاد میفتن. فهمیدین؟ وجعل لكم السمع والابصار والافئده، یعنی شما چیزا نمیفهمید، باز الله براتون گوش داد، ابصار چشم ها داد، والافئده و قلب ها داد، و قلب ها. متوجه شدین؟ لعلکم تشکرون، شاید که شما چی کنین؟ شکر. یک کمی فکر کنین. این چشمایت چند خریدی؟ این گوشهایت چند خریدی؟ این مغزت که کامپیوتری حفظ میکنه چند خریدی؟ این اعضای بدنت که حساب کنی چند خریدی؟ اگر واقعا میدانستیم باز این نعمتهای الله را باز شکر میکردی. آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ امی شاعرم یک لودگی کرده خو یگان گپاش خوبش از خو از خوبش استفاده میکنیم، از خراباش دلش میگیم. خوبیش چی است؟ میگه آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ یا الله، کسی که تو را شناخت ای جان خدا چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ تو را شناخت دیگه حاله، فرزند چی کنه؟ اولادها را چی کنه؟ خانمان را جور کنه؟ نه، الله متعال میگه که قسمی نگو، بگو ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرت حسنه. الله را بشناس. فرزند و عیال و خانمان که هستن یا چی هستن؟ یا از نعمتهای الله هستن. دیوانه کنی یا هم غلط است. چرا دیوانه کنه؟ او کسی که الله را شناخت و خوشیار میشه. دیوانه خونوست که الله را نمیشناسه. تو بعضی اوقات این طرح خیر دادن میگن نفهمد الله ما عفو بکنه. پس الله متعال میگه که الله بر شما گوش داد، ابصار و افئده و قلب ها داد، لعلکم شما شکر الله را بکنید. سوم، الله متعال بنده های شکرگزار خود پاداش نیک میتن. و سنجزی الشاکرین، آل عمران آیت 145. الله متعال میگه ما پاداش برای کی میتیم؟ برای شکرگزارا. چهارمش،
الله متعال میگه که اگر شکر کنین این شکر نعمت شما سبب زیادت نعمتتان میشه. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شما شکر نعمت های الله را بکنین باز اقدر نعمت ها را زیاد میتیم که در روز آخرت هم عمیق قسم زیبا و خوب و با تمام صفات عالی باشی. ولئن کفرتم، اگر باز شما کفران نعمت بکنین اینجا ناسپاسی هست. این عذابی لشدید، یقینا که عذاب ما بسیار سخت است. سوره ابراهیم آیت 7. پنجم الله سبحانه و تعالی میگه که انسانهای شکرگزار چی هستن؟ کم هستن. و قلیل من عبادی الشکور، از بنده های ما بسیار کم از اینا شکرگزار است. ششمی است که الله متعال چی میگه؟ میگه انسانهای صالح هستن که از الله توفیق هدایت میخواین که زبانشان و بدنشان و قلبشان شکرگزار بسازه. و قال ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی سیکن. میگه سلیمان علیه السلام وقتی که مرچه گپ زد، سلیمان سیم گپ های مرچه را فهمید. اون مرچه بعد دیگه مرچه ها گفت که سلیمان و لشکرش آمد برین در خانه‌تان درآیین که یا مردم هستن نمیفهمن. مرچه گفت انسان ها چیز را نمیفهمن، کلمه رو زیر پای نکنن. فتبسم ضاحکا من قوله، سلیمان علیه السلام از سخن از این مرچه چی شد؟ تبسم گرفتش و قال گفت ربی ای پروردگار من اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت، یا پروردگار من بر من نصیب بکو، توفیق بده که من شکر نعمت های تو را بکنم که انعمت علی و علی والدی، که بر من و مادر و پدرم نعمت کردی. و ان اعمل صالحا ترضاه، و مرا توفیق بده که اعمال صالحه بکنم که تو راضی شوی. و الله ادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، و مرا داخل بکن برحمتت در بنده های صالح. یعنی انسان از الله اول بخواهد. اگر یک کسی میگه من نماز نمیخوانم، نگویه که سر صبا بخیر من نماز میخوام، بگو یا الله مرا توفیق بده که دیگه نماز بخوانم. چرا اگه توفیق الله نباشه نماز خوانده نمیتونی. یا الله مرا توفیق بده که قرآن بخوانم، یا الله مرا توفیق بده که درس بخوانم. اگر الله توفیق داده ریشت سفید می باشه، کمر درد میکنه، گردای درد میکنه، سختی داری، لکن میکت یک جوان 16 ساله پالو در پالو درس قرآن میخوانی. اگر توفیق نداده اندامای بسیار قوی داری، خوب کتک کت اندامت است، باستر مثل حیوانات رو استعمال میکنن، میبرن در قفس میپرتید، باستر میگه جنگ کو. سابق همی پلنگ و گرگ هم انداختن در قفس، بازوا جنگ میکردن. آل کار اونم پلنگ و حیوانات از کی میگیره؟ اگر این انسان قرآن خوانده باشه، کار انسان باید بکنه یا کار حیوانه؟ یک کار حیوانه میکنه. خوشحال آمد دیگه، باز جانه خدا لچ میکنه، یک بیرق خدا کلا خدا اینجا خدا انداخته میره، کتا کتا میگردی. اما اگر پرسانش کنه که بازی کجایی است، میگه بازی رومانی ها هست. رومانی ها سابق چی میکردن؟ حیوانات در قفس منداختن و یا هم غلامای خودم انداختن. حالا اگر حیوان خودم جور کرده باشید خراب کار است، و اگر غلام جور کرده باشید حالا غلامی اصلی تو است که پیسه میده غلام جور میکنه. بازی غلام نمیفهمه که من غلام هستم. این تو مشکلات است دیگه. این حال توفیق به جسامت و به قوت نیست. بسیار قوی ها را دیده باشید، همین تراویح که می جوان ها را سعی کنی در صف آخر میره پت پت شیشتن، اما ریش سفید ها را سعی کنی قطار اول سازم تو کل تراویح را میخوانم تو قدم های شیست. چرا او را الله متعال توفیق نصیب کردن. پس سلیمان علیه السلام هم برای الله گفت یا الله بر من توفیق، سه چیز توفیق بده. توفیق اول توفیق شکر، دوم توفیق اعمال صالحه، و سوم توفیق داخل شدن به رحمت در بنده های صالحه.
و در حدیث شریف آمده که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگفت؟ رب اجعلنی لک شکارا. شکار یعنی بسیار شکرگزار. یا الله. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که ربی ای پروردگار من، ای خالق من، ای رازق من، ای حفظ کننده من، ای روزی دهنده من، ای زنده کننده من، ای میرانده من که تو رب من هستی، اجعلنی، مرا بگردان، توفیق بده که ما لک برای تو شکار باشم، یعنی بسیار شکرگزار باشم. این دعای کی هست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. یک روز بر معاذ رضی الله عنه گفت یا معاذ اینی لاحبک. گفت ای معاذ من تو را بسیار دوست دارم. حالا که تو را زیاد دوست دارم بهت یک توصیه میکنم. او چی هست؟ اوصیک یا معاذ لا تدعن فی دبر کل صلات. اسکو که نگذاری بعد از هر نماز که بگویی اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. باز هر نماز فرض ایره باید بگویی اللهم یا الله اعنی مرا کمک کن. چی کمک کن مرا؟ الله تو کمک کن که من به ذکر تو زبان من ذاکر باشم و مرا کمک کن یا الله که من شکرگزار تو باشم، شکر بکنم با قلب خود، با زبان خود و با اعضای بدن خود و حسن عبادتی که و عبادت بسیار خوب بکنم. دیگه چی است؟ الله متعال وعده داده بنده های خدا به بهترین چی؟ کسایی که شکرگزار هستند به پاداش بسیار خوب. الله متعال امر کرده به شکر کردن که انسان مسلمان چی کنه؟ شکر بکنه. وشکروا له، شما وشکرو و شکر کنین لهو برای الله متعال. سوره عنکبوت آیت 17. امر الله هست که انسان باید چی کنه؟ شکر بکنه. پس از این معلوم میشه که شکر کردن فرض از بالای انسان. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا له ان کنتم ایاه تعبدون. اگر شما حقیقتا الله را عبادت میکنین باید شکرش بکنین. سوره بقره آیت 172. دیگه وعده داده الله متعال بنده های شکرگزار خدا به احسن جزا، یعنی پاداش بسیار خوب. و سیجزی الله الشاکرین، یعنی الله پاداش بسیار خوب میته برای شکرگزارا. آل عمران 144. و الله متعال میگه که بنده های شکرگزار از نعمت های الله بسیار منفعت میگیرن. یعنی وقتی که الله دلایل قدرت خدا بیان میکنه بنده های بسیار شکرگزار چی میشن؟ یا از این نعمت های الله برای شناخت قدرت الله استفاده میکنه. الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت الله لیریکم من آیاته ان فی ذلک لآیات. در این چی است؟ دلایل قدرت الله هست. برای کی؟ لکل صبار، به هر انسانی که بسیار صبرگزار است و شکورون و بسیار شکرگزار است. دیگه الله متعال صبر وسیله زیادت نعمت ها گشتانده. لئن شکرتم لازیدنکم. اگر شما شکر کنین نعمت هایتان زیاد میشه. شکر سبب رضایت الله میشه. و کان سعیکم مشکورا. الانسان 22. فرق بین شکر و حمد چی است؟ میگه حمد عامتر است از شکر کردن. چرا؟ حمد به تمام صفات کمال و جلال الله استعمال میشه و به نامهای الله. و شکر خاص است که تنها در مقابل چی میشه؟ نعمت ها میشه. حکم شکر الله چی است؟ گفتیم حکم شکر الله کس میگه شکر بر نعمت های الله واجب شرعی است، یعنی فرض سر انسان مسلمان، واجبون شرعا من حیث الجمله. فلا یجوز ترکه بالکلیه. اجازه نیست که انسان کاملا شکر ترک بکنه. علما به کدام آیت دلیل گرفتن که فرض است؟ میگه الله متعال میگه فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. شکر مرا بکنین و کفران نعمت نکنین. بقره 152. پس به اساس آیت قرآن میگه چی است؟ شکر چی است؟ فرض.
با کدام چیزها شکر میشه؟ قسم اول شکر بر نعمتهای الله میشه. قسم دوم شکر به دفع زشتی ها میشه. و قالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور. یعنی وقتی که سختی ها را هم از انسان الله میبره، به این هم انسان مسلمان باید شکر کنه. قسم سوم شکر در سختی ها و مصیبت ها و مکروهات میشه. این حال وقتی که در حدیث شریف میگه که ابی موسی میگه که نبی صلی الله علیه وسلم گفت وقتی که فرزند یک کس فوت میکنه، میگه الله متعال بر ملائکه میگه که قبضتم ولد عبدی، روح فرزند بنده مرا قبض کردین؟ میگن فقولون نعم بله. میگن شما قبض کردین ثمره قلب زیره؟ میگن بله. میگه بنده ما چی گفت؟ ملائکه شهادت میتن، میگه گفتن حمد تو را کرده و استرجع، گفت که انا لله و انا الیه راجعون. میگه الله متعال میگه ابنوا لعبدی بیتا فی الجنه، برازی خانه در کجا جور کنین؟ در جنت. شکر الله چگونه صورت میگیره؟ اول که نعمت بشناسی، دوم بشناسی که از جانب الله هست، سوم وقتی که بفهمی که به این نعمت الله تو محتاج هستی، چهارم حمد و ثنا بگویی بر کسی که تو را نعمت داده، پنجم ترک استعمال از این نعمت در چیزی که الله او را خوش نداره، ششم طاعت ها را انجام بدی. قسم دومش شکر باز برای بنده هست. شکر بنده چه قسم میشه؟ در شکر مخلوقات هم میگه که انسان ها چی کنه؟ مثلا الله تعالی امر کرده که شما چی کنین برای پدر و مادرتان؟ انشکر لی ولی والدیک. یعنی باید انسان سپاسگزار بر کی؟ به مخلوقات هم از یک نیکی که بر انسان میکنه بر از او شکر بکنه. یعنی شکر مخلوقات هم به فعل میشه یا به زبان برش تشکری میکنن، جزاک الله خیرا. در یک حدیث شریف میگه اگر کسی یک کار بر تو گفت، برش گفتی جزاک الله خیرا، در حقیقت شکر از او چی کردی؟ من صنع علیه معروف فقال لفاعله جزاک الله خیرا. این شکر مخلوق است. خب آیا درست است که احسان دهنده از کسی بگوید که مثلا از من تشکری بکو یا چیز شوه؟ میگه اصلا خوب نیست. خب بازم اگر میکنه یعنی به حد چی نرسه؟ به حد منتگذاری نرسه که یعنی کسی را منتگذاری بکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم در قسمت شکر چی گفته؟ میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم در قسمت شکر مثل که پیشتر گفتیم برای معاذ ابن جبل رضی الله عنه که دوست داشت، برش گفت که بگو که اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. و دیگه خود رسول الله صلی الله علیه و شکر گفت که اللهم اجعلنی شکارا. در حدیث دیگه میگه، در حدیث صحیح مسلم است که میگه بی عایشه رضی الله عنها میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم حق قدر نماز خواند که حتی پاهایش میگه پوندید. میگه من برش گفتم یا رسول الله صلی الله علیه و توی کار میکنیم و قد غفر لك ما تقدم من ذنبك و ما تأخر، در حالی که کل گناهایت بخشیده شده. میگه رسول الله صلی الله علیه و گفت که یا عایشه تو افلا اكون عبدا شکورا، ما آیا بنده شکرگزار الله نباشم؟ عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه میگه اگر سر ما یک مصیبت میگه ما میبینم که الله 4 نعمت خدا سر ما کرده. سعی کن این ایمان میگه سر ما وقتی که یک مصیبت ما فکر میکنم که الله 4 نعمت بر ما داده. این چه قسم 4 نعمت داده برای عمر رضی الله تعالی عنه؟ میگه اول شکر میکنم که همین مصیبت در دین من نبود. یعنی مصیبت سر جان آدم میه، سر مال آدم میه. عمر رضی الله عنه میگه من شکر میکنم که مصیبت در دین نباشه. بسیاری کسا مصیبتشون در چی است؟ الله توفیق هدایت از پیشش میگیره. بسیار دیندار میباشه یک دفعه در 60 سالگی از دین الله مرتد میشه.
این مصیبت دینی میگم. عمر رضی الله عنه میگه شکر میکنم که الحمدلله که مصیبت در دین من بود. دوم میگه شکر میکنم که یا الله این مصیبت از این مصیبت که بزرگتر نبود. میگه یک نفر، یک مسلمان زاهد، یک پایش قطع شده بود، شکر میکرد. او رو گفتن تو چرا شکر میکنی؟ گفت الحمدلله که 2 پایم قطع نشد. پس از اعظمش نبود. سوم چی میگن؟ میگه الحمدلله و اذا لم احرم الرضا. میگه شکر نعمت سوم اللهی است که ما قلبم راضی هست، که ناراض نشده قلب من. مصیبت برم رسیده لکن قلب من از الله چی هستم؟ به تقدیر الله راضی هستم. این نعمت نیست؟ یک نعمت بزرگ است. سیک عمر رضی الله عنه 3 نعمت. نعمت چهارم چی است؟ که در مقابل هر مصیبت الله برای یک انسان مسلمان اجر میده. چون رسول الله میگه حتی میگه عجبا لامر المؤمن، میگه من تعجب میکنم، بسیار خوشم آمده کار مسلمان. اگر برش خوبی برسه شکر میکنه الله برش اجر میده، و اگر برش مصیبت برسه صبر میکنه الله برش اجر میده. پس عمر رضی الله عنه میگه در یک مصیبت برای من 4 نعمت است. اول مصیبت در دینم نبود، دوم مصیبت بسیار بزرگ نبود، سوم قلب ما ناراض نشد بلکه قلب ما قلب ایمانی و راضی شد، و چهارمش که در مقابل از الله برای من اجر میده. عبدالرحمن سلمی هم یکی از زاهدای متقی هست. چی میگه؟ میگه الصلاة شکر، نماز شکر است، صیام شکر است، روزه. و کل خیر تعمله لله عز وجل شکر. هر کار نیکی تو چی است؟ شکر است. درس میخونی شکر است، قرآن گوش میدی، ترجمه قرآن، این شکر است. همین ما شما در حالت چی قرار داریم؟ شکر الله قرار داریم. و افضل الشکر الحمد. بهترین شکر چی است؟ حمد الله هست. میگه یک کسی پیش یکی از زاهدا و دوستای الله آمد. این یک نفر آمد شکایت کرد برش که مثلا بسیار فقیر هستم، تک هستم، پیسه ندارم، از غریبی صاحب کرای موترم ندارم. میگی برش گفت که الله متعال بر تو نعمت ها داده. هر نعمت از زیر گفت 100,000 قلب تو 100,000 قیمت داره. 100,000 دینار. دست راست 100,000، دست چپت 100,000. گرده های اینه میخواستم مثلا مری و پانقرانس و شش و همینجا یک روز ماینه تلویزیونی بود، همیاره کل داخل اعضای بدن تصحیح کن، هر کدام از 1,00,000 چند میلیون داری خانه پر پلو، تو آمدی میگی که من غریب هستم بیچاره هستم. شکر بکش. و شعبی رحمت الله علیه، این علامه شعبی که است، این استاد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بود. او را تشویق کرد که بچه امام صاحب که بود بسیار پیسه‌دار بود، تجارت میکرد، دید که بسیار ذکاوت داره، باز برش گفت که این دکانداری رو بان علم یاد بگیر. باز امام شعبی رحمت الله علیه برش توصیف کرد، برش نصیحت کرد، و نصیحتش باز خود امام صاحب میگه که نصیحت دید گوش افتاد. باز ما آمدم درس شروع کردم، تعلیم شروع کردم، باز اون تا عالم بزرگوار شد. شعبی رحمت الله علیه چی میگه؟ میگه الشکر نصف الایمان والیقین الایمان کلا. نصف ایمان چی هست؟ شکر است. کسی که شاکر است یعنی که نصف ایمان ازی تکمیل است، و کسی که یقین داره کل ایمان ازی چی است؟ تکمیل است. الله متعال ما و شما را از جمله موقنین و شاکرین بگردانه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.